سل رشته ویدیوهای آنلاین دیتینگ پروفایل درست کردم و همه اینا و خودم میدونستم دارم میرم تو اون چیز به این ویردیو ولی باز داشتم میرفت تو چو تو چت تو چو تو چت تو چو تا من خطوه به یک آقای لبنانی شدم من ایشونو سرچ نکردم ولی اون چیزی که به من گفته بود راست نبود یکی از دوستای دخترم به من گفت سلماز این تمام مدت داشت ماها که دونه دونه میرخصه فیلم های نافرم میگرفت من گفتم تمام شد چون قاتله و من الان اینجا کشته خواهم شد ابدا توصیه نمی کنم این کارو حال کم حال احوال چطوری چه خبر ببین 100 سال نیومدم اینجوری باهاتون صحبت کنم این میشینم با خودم میگم که کنم برای ویدیو درست کردن این دفعه برای این سوژه باید پاشم از خونه برم بیرون برم یه جایی که ویو عوض شه یه لیمیتینگ بلیس باور محدود کنندم افتاده بود تو کله من که شما خسته شدید از این ویو خونه من و اینا و داخل گفتم بابا بشین جلوی سفره هفت سین فیلمتو بگی حرفتو بزن دیگه این ماسماسک رو میبینی اینجاست بذار اینو بردارم خب چایم هم آماده است نون نخوچی هم گذاشتم بفرمایی شیرینی عید من تصمیم گرفتم راجع به آنلاین دیتینگ باهاتون صحبت کنم چیزی که خیلی ازش سوال میپرسید و براتون جالبه و نه اینکه بگم چجوری انجام بدیم من میخوام تجربه خودم بگم ها تجربه من بر نمیگرده به وقتی که آمدم کانادا تجربه من بر میگرده به سالها پیش که توی ایران بودم سالها پیش که من در ایران بودم در یه شرکت تبلیغاتی یه دوره کار میکردم که تو اون شرکت یه همکار خانم داشتم که این خانم اهل کشور سوریه بود بنده خدام اصلا نه اون سوریه‌ای که من و تو فکر میکنیم نمیدونم بشار اسد و اینا ها ما باید یاد بگیریم که مردم رو از حکومتاشون جدا کنیم دیگه خیلی هم آدم های خوب بودن یه زن شوهر خیلی گوگولی بودن که هنوز با خانمش در تماس هم و دوست خیلی خوب همه یه جای دنیا داره زندگی میکنه من خونه اینا خیلی میرفتم و میمدم خونه همون به هم نزدیک بود من خونه اینا خیلی همشون کمک میکردم چون تازه اومده بودن کانادا تازه رفت بودن ایران بعد مثلا تازهشان جا میفتادن فارسی که صحبت نمی‌کردن انگلیسی صحبت می‌کردن اینا من خیلی با این زن نزدیک شدم خیلی و بعد خیلی باش معاشرت کردم منم تنها بودم دیگه هیچ کس و کاری هم نداشتم اونجا و خیلی باش معاشرت میکردم بعد یه دفعه که خونه اینا بودم یه بریکاپ مزخرفم داشتن که داشتم حرف می‌زدم گفتم با اون نوبت من خسته شدم این چه وضعیه چقدر سخته من تو خیابون نمیرم دور دور کنم شماره بگیرم شماره گرفتم متنفرم هیچ راه دیگه‌ای برای دوست پیدا کردن نیست گفتش که حبیب تی میدونی باید چیکار کنی بیا من یک وبسایت آنلاین دیتینگ میشناسم که مال زبون عربی بود من الان که دارم فکر کنم من واقعا چی فکر میکردم برای چی تو میری توی وبسایت آنلاین دیتینگی که مال عرب هست مازا فازا داری فکر کنم دیگه به اینجام رسیده بود به هم کمک کرد گفتش که بیا من بهت کمک کنم خلاصه من پروفایل روز کردم ببین اون موقع مثلا فیسبوک دیگه خدای همه چی بود دیگه ولی اصلا هیچ وبسایت آنلاین دیتینگ وجود نداشت هیچ حداقل تو ایران نبود پروفایل درست کردم و همه اینا بعد شروع کردم یاد گرفتم که خب پس من باید آدم ها رو مصاحبه کنم من نباید بذارم هرکی دلش بخواد به سراغ من اصلا دنیای بود مثلا دیگه هرچی عرب زبان بود اون تو بود من در کل فقط یه دونه مرد ایرانی مثلا یه جا دیدم که اومد مثلا به من اپروچ کرد تو یه سال اندی بعدش ها یعنی اصلا ایرانی توش نبود اصلا خودم بودم و خودم این ورا اون ورا این ورا اون ورا اصلا یادم نیست که چجوری شد من خطوه به یک آقای لبنانی شدم که در کشور امارات زندگی میکرد در شهر دبی با هم چت و چوت و چت و چوت و چت و چوت خلاصه انقدر چت و این ورا اون ور تا بالاخره خطوه به این شدیم که بابا بیا همدیگه رو ببینیم عکسام برای هم فرستادیم ها و چجوری هم دیگر ببینیم قرار شد من برم دبی تو به من بگو من چرا اینقدر بیکله بودم یا واقعا یا جیزس الان که فکر کنم این چه کاری بود تو کردی آیا شما فکر کنیم من به کسی گفتم دارم چیکار میکنم هیچ همین کاپل میدونستم با یکی از دوستام توی روی کره زمین فقط یکی از دوستام تو اون شرکت میدونست که من دارم میرم دبی این پسر رو ببینم با اون کاپل و این خیلی کار خطرناکه واقعا 4-5 نفر آدمی که هندزان باشن و بتونن تو رو از اون شرایط نجات بدن باهات باشن حالا من شرایطی نداشتم ولی میتونست باشه دم اینجوری هم نیست که پاشه مثلا سر شیراز که میاد بری دبی ویزا گرفتم همه اینا یکی از دوستامم
یادم میاد که اونجا بود و اون تو اون ویکندی که من داشتم میرفتم دبی اون نبود. من گفتم پس اون کلید خونه‌شو برام گذاشت و گفت بیا برو خونه من. من گفتم من می‌خوام بیام دبی و اینا، و اتفاقا خونه‌شم نزدیک خونه اون آقا بود، خونه اون پسره بود. خلاص ما پاشدیم رفتیم، اومد فرودگاه دنبالم. بچه ها اصلا انقدر این ویرد بود و خودم میدونستم دارم میرم تو اون چیز به این ویردی، ولی باز داشتم میرفتم. تو فکر کن یکی که تا حالا اصلا از نزدیک ندیدی، تو کشور خودت هم نیست، زبون تو هم صحبت نمیکنه، اصلا تو نمیدونی اون دقیقا که ببین من بهش کامل گفته بودم کیم، رفته بود قشنگ سرچ کرده، ولی اون چیزی که به من گفته بود راست نبود. ما هم رفتیم بیرون و فلان و اینا، و بعد فرداش اومد منو برداشت و باز دوباره با هم رفتیم بیرون یه ذره خرید کردیم، بعد رفتیم آپارتمان اون. نبیاد به چسنات گرفته بود که اونم سوزوند و یه ذره با هم حرف زدیم. بعد گفت من باید به تو اعتراف بکنم، من شغلم به تو دروغ گفتم. گفتم ای دل آقا، اصلا هم یادم نیست به من گفت توی شرکتی مدیر مارکتینگ سلز، اصلا یادم نیست چی بوده، یه چیزی توی مایه ها بوده و من ایشونو سرچ نکرده بودم. این گذاشت روز دوم به من گفتش که شغل من اینی که به تو گفته بودم نیست. من گفتم تموم شد، ایشون قاتله و من الان اینجا کشته خواهم شد. به سرم زد و بعد گفتم بابا چقدر سخته. ابدا توصیه نمی‌کنم این کارو که من کردم، اونم اون موقع، الان باز خیلی وضع نمیدونم، شاید الان بدتره نمیدونم. در ساعت گفت من استاد دانشگاهم اینجا توی دانشگاه آمریکایی درس میدم و اصلا من پاسپورت کانادایی دارم، من تو کانادا پی اچ دی مو گرفتم، پی اچ دی دارم، پلیس فوق لیسانس هم دارم. ببین همه چی خیلی بهتر از اونی شد که بود و من ترسیدم به تو بگم، چون من از دخترای ایرانی خیلی چیز عجیب غریب شنیده بودم. خب دبی هم میدونین دیگه، حالا از اون موقع بود بالاخره یه سری شغلا و مشاغل خاصی اونجا هست که ایرانیام درش دستی دارن و مثلا خیلی از نشانتیای دیگه. خلاصه رپیتیشن اسم و رسم خیلی جالبی از ما نداشت و گفت ببین من تو خیلی حال کردم، من اصلا به تو میتونم اعتماد کنم و اینا. خلاصه ما با هم شروع کردیم جدی دیت کردن، جدی حبیبتی حبیبی رفتیم. یک دو دفعه دیگه من رفتم دبی، من اصلا نمیدونم هدفم از این دیت چی بود، من که میخواستم رابطه جدی داشته باشم، ازدواج کنم، بچه داشتم. حالا این حبیبتی حبیبی من واقعا اون موقع من امید داشتم، الان که برمیادم عقب نمیدونم داشتم چیکار میکردم. بعد گفتیم خب کشور دوست و همسایه لبنانیه این دیگه، این که بدون ویزا میتونه بیاد. بیلیت گرفت خانم، رفت، حاضر شد که بیاد ایران. یه روزی یادم نیست ساعت چند بود، ساعت مثلا 12 رسید دختر این تا ساعت 7 شب تو فرودگاه، موبایلش هم وصل نمیشه و من فقط میدونم که این اونجاست. خب نگرش داشتن. اصلا به این راحتی نبود که ما فکر کردیم بدون ویزا میتونه بیاد، یعنی پوستشو کندن ها، یعنی خیلی ازتش کردن تا فهمیدن چرا اومده. و اینم نمیتونست بهت بگه من اومدم این دختر رو اینجا ببینم که بازم مازا فازا. خلاصه رفت و دیگه اومد بیرون، نابود کشور دوستا همسایه و ایران، رفت بود براش زیر تریلی. خلاصه فرداش با همین دوستان همون شب با اون دوستان قرار گذاشتیم، با اون دوتا دوست سوریه این با هم رفتیم شام بیرون. بعد فرداش بردمش موزه سعدآباد، این ور اون ور، دربند، درکه. ببین ترکوندمش دو سه روز که ایران بود. حالا بماند که کانسکونس و عواقب اومدن اون به ایران برای من کم نبود، بماند. بعدشون برگشت و یه چیزی که توی این معاشرت های من بر من هی بولد و بولد تر شد، پر رنگ تر شد، این رابطه عاطفی فوق‌العاده زیادش با مادرش بود. یادم میاد که پدرش خیلی پدری، الان یادم نیست که ایشون پدرشون در قید حیات بود یا نه، ولی پدرش پدره بولدی نبود تو زندگیش به هر حال. خیلی را بعد من یواش یواش دیدم اوه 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 اوه، که مثلا یه دفعه به من گفت there is no way که من مامانم به من اجازه بده با تو ازدواج کنه. و من همونجا گفتم خب پس have a wonderful time، دمم گرم. یعنی این یه سنگ بنای دیگه بود به سمت عزت نفس من که خودم قبول کردم و گفتم بابا یعنی چی، نمیتونی جلو حرف مامانت وایسی، برو بابا اعصاب ندارم، خداحافظ شما. خلاصه باهاش به هم زدم. بعد یه بار دیگه با یه سری از دوستای دخترم اکیپی رفته بودیم خونه یکی دیگه از دوستامون دبی. ما همینجوری ببین فرت و فورت، شنبه به یک شنبه، پنج شنبه به شنبه میزدیم میرفتیم دبی. من خیلی میرفتم دبی. من یادم میاد که خرید، برای اینکه واقعا قیمتش میارزید، مثلا
بلیط و فلان و چنان و اینا، مثلا میشد با ویزا و اینا همش میشد 250 300 هزار تومان. شاید شدم کمتر یادم نیست، خیلی خوب میشد، یه درصد خیلی پایینی از مثلا یه درصد قابل تحملی از حقوق من میشد. بعد من برای آفتاب گرفتم و برای خرید کردم لباسا میرفتم دبی، از حراجای دبی میخریدم و میمدم فان میکردیم و برمیگشتم. آیا فکر میکنی زندگی لاکچری بوده؟ الان که دارم نگاه میکنم فوق العاده لاکچری بوده. وقتی برمیگردم عقب نگاه میکنم آره، ولی اون موقع به نظر من خب همینه دیگه. خلاصه یه سری با اون دوستای دخترم همه اکیپی جمع شدیم و رفتیم دبی. منم با این خیلی در یک، اصلا نمیدونم چه جوری شد که وقتی داشتم میرفتم بهش گفتم ببین من دارم میام. اونم اون شب یه شب پا شد به ما ملحق شد. ما اکیپی همه دخترها و چند تا پسر دیگه بودن. رفتیم مثلا گس، رفتیم یه باری، رفتیم یه کلابی، یه چیز اینجوری. و اون شب که ما برگشتیم یکی از دوستای دخترم به من گفت سلماز این تمام مدت داشت از دختر از ماها که دونه دونه میرخصیدیم فیلم های نافرم میگرفت و این خیلی حس بدی به من داد. خیلی خوشحال شدم که باش به هم زدم، ولی حس بدی داد که بابا مگه سایکویی مثلا از این مدل فیلم هایی که میخواسته نگه داره. بعد من یادم افتاد قبلن هم یه دفعه به من راجبه یه چیزی گفته بود که فیلم مثلا یادم نیست، ولی یه همچه سابقه ای داشت. خب یادم نیست الان که دارم فکر کنم نکنه از منم گرفته، حالا گرفته یه گرفته دیگه دیگه واره برده. اون چیزی که توی این ماجرای آنلاین دیتینگ برای من بولد شد اینه که من قشنگ یاد گرفتم که اصلا فلسفهش چیه، چجوری باید دیت کرد، بعد چه فاکتورهایی در نظر گرفت. و بعدش هم گوشم کنار چون دیدم بابا اصلا من با زبان عربی چی کار دارم، چه کار بی خودی من دارم میکنم. خب ولی راجع به این که الان به کلاینت هم اینو تو کوچینگ یاد میدم، ببین وقتی میخوای وارد یک ماجرای تو دیتینگ بشی آقا از اول تصمیم تو بگیر. تو دلت میخواد وارد به خودم میام الان که من برم میادم به سلماز و موقع نگاه میکنم اولین سوالم اینه از خودم، از اون سلمازه، سلماز آخه تو میخوای بری عربی یاد بگیری، میخوای عربی حرف بزنی. اون موقع خیلی تحت تاثیر اون کاپل چیزم بودم و سوریه ای هم بودم، خب زبونشون هم خیلی آدمای سوریه عربیشون خیلی عربی شیرینیه، خیلی لبنانی هم شیرینن، این دوتا خوبن، بقیشون یه ذره خشنتر خشانت دارن. ببین الان که برم گدم عقب عزم جانم میخوای با عرب ازدواج کنی؟ نمیگم بدن عربه ها اصلا، یعنی اصلا تکلیف تو روشن کن ها؟ یعنی میخوای زبان دیگه که باید یاد بگیری عربی باشه؟ آیا لانگ ترم میخوای چیکار کنی؟ میخوای بری دبی زندگی کنی؟ تو که میخوای مهاجرت کنی بری کانادا، اینو میخوای کجای دلت بذاری؟ بعد چی داری با این ازدواج کنی؟ اصلا چه فکر نه که ازدواج، چه فکر دیت کردن اینو داری؟ تکلیف رو با خود روشن کن. الان که دارم فکر کنم واقعا مازافازا، حالا خوب خیلی طول نکشید، یعنی به مجردی که متوجه شدم این اصلا اهل رابطه جدی نیست گفتم خدافظ شما واندرفول تایم، من این کاره نیستم، اومدم بیرون و دمم گرم. خلاصه پس اولیش اینه که اگرم میخواین آنلاین دیتینگ بکنین که از اون تجربه اینجا استفاده کردم، حالا بعدا تو ویدیوی یه ویدیو دیگه میخوام راجبش صحبت کنم، اول از همه باید تکلیفتو با خودت روشن کنی. هدفت از این آنلاین دیتینگ چیه؟ رابطه جدی میخوای؟ بعد اونجا بگی من رابطه جدی میخوام. ها بابا با خودت فکر کن، تصویر آینده رو نگاه کن. من نمیگم برو خودت تو لباس عروس اینجوری مجسم کن، ولی تصویر آینده رو بر خودت متصور شو که قراره چیکار کنی با این رابطه، میخوای با این رابطه چیکار کنی. صرفا این تنوع بها داره، زمانت میره، انرژیت میره، از نظر عاطفی درگیر میشی، بعد یه سری باورهای محدود کننده ممکنه به ذهنت اضافه شه. و حالا دوستای این دوتا دوست سوریهی آدم های باحالی هن، تو برای چی میشید سراغ اون آدمه؟ اصلا این همه ریسک چرا؟ حالا این هم تجربه شد برای تو، هم میخوام این باشه که واقعا وقتی میخوای آنلاین به خصوص دیت کنی خیلی فاکتورها رو باید در نظر بگیری. ارزشاتو ببین، خیلی ارزش های مشترک داشتیم، ولی در این حال یه چیز با تراد مشترک داشتیم که من از اون بعد نپرسیده بودم به این وضوح که آیا اصلا میتونی با من جایی رو داشته باشی. برای اونم فکر کنم یه تنوع بود، جذاب بود براش، یه دختر شاد ایرونی گیرش اومد اون گواخ جون بزن که بری. خلاصه این از این. اگه دوست داری راجع به آنلاین دیتینگ بیشتر صحبت کنم، از تجربیت هم بگم، یا سوال داری این زیر بنویس، چون ویدیوهای بعدی داره میاد، سلسله رشته ویدیوهای آنلاین دیتینگ. دلت شاد، تن سلامت، مواظب خودت باش، بوس بلو پات، سال نوتم مبارک.